نشانگر این واقعیت است که خود مقامات آمریکایی هم قائل به این بودند و هستند که when the در لبنان بخشی از US officials say that we were not aware of the Israeli attacks on Lebanon shows that they agree to the fact that the issue of Lebanon was part of the ceasefire. رکب میزنه یا اینکه نوعی تقسیم کار بین آمریکا و So the US is either engaging in deceptive در خیلی از موارد acts. به واقع نزدیکتر هست. با وجود همه این تحلیل ها و تفسیر ها چیزی که برای ما مهم هست Despite all this, اقدامات عملی است. what it matters to us is practical measures. هر اقدامی که رژیم صهیونیستی در رابطه با نقض صلح و امنیت منطقه‌ای در قبال ایران انجام میده. دانشجو سلام و احترام دارم آقای دکتر، وقتتون بخیر باشه. دولت لبنان در روزهای اخیر مواضع بحث برانگیز رو اتخاذ The Lebanese government has adopted controversial stances in recent days. خواستم بدونم که واکنشتون به مواضع دولت لبنان و What is your stance on this? در این مورد ما موضعمون خیلی روشن هست. Our stance is very, very clear in this regard. لبنان و مردم لبنان میدونیم و اعتقاد داریم که تنها راه صیانت از امنیت ملی لبنان در We believe that the only way اشغالگر و آپارتاید اسرائیل to protect the interests of the Lebanese nation against the Zionist regime is safeguarding the cohesion and unity. And any move that undermines this cohesion is not in the interest of the Lebanese people. سلام آقای بقایی، وقتتون بخیر باشه. برخی منابع گزارش دادن که صبح امروز پایگاه هوایی شاهزاده سلطان در مرکز عربستان سعودی که محل استقرار نیروهای آمریکایی هست مورد هدف قرار گرفته. Some reports have been saying that the US airbase in Saudi Arabia has been targeted. شجاعانه هر هدفی رو که مورد حمله قرار بدن در چارچوب Whatever target that the armed forces of Iran courageously strike is part of Iran's defensive rights. And we have also warned of false flag operations. منتهی به آتش بس 19 فروردین و هم در جریان جنگ تحمیلی سال گذشته رژیم صهیونیستی یا طرف‌های دیگری در منطقه مبادرت به حملات پرچم دروغین کردند. And the Zionist regime or other parties have undertaken false flag operations in the past. ما صراحتاً هر اقدامی رو که انجام بدیم حتما اعلام می‌کنیم. So we will announce and declare any move and measure that we take. آقای بقایی، یک سوال من در ارتباط با موضوع عراق می‌خواستم ازتون بپرسم. در طی مدت اخیر شده یک سری تحولات در آستانه تشکیل دولت جدید در این کشور هستیم. از جمله اینکه حالا گفته میشه که برخی از گروه‌های مقاومت در عراق We are on the verge of a new government being formed in Iraq. تقدیم دولت بکنن و در حقیقت گروه‌های مسلحشون در ارتش عراق ادغام بشه و حدود 3-4 گروه there have been reports of some resistance groups joining the armed forces in this country and laying down their weapons. موضوع ما در رابطه با دولت عراق، حاکمیت ملی عراق Our stance on the sovereignty of Iraq is very clear. And for us, the territorial integrity and sovereignty of Iraq is very important.
به عنوان لازمه حفظ not just because of good neighborly ties, اون رو محترم میشماریم و برش تأکید داریم. در این حال میدونیم که گروه های مقاومت عراقی به عنوان بخشی از کشور عراق، بخشی از and the resistance groups in Iraq are part of the country of Iraq and حفاظت از play a big role عراق در برابر in تروریسم داعشی، در برابر مداخله defending the country against Daesh and other enemies. و ملت‌های منطقه همیشه اون رو به خاطر خواهند داشت. And the Iraqi nation will always remember that. همه کسانی که دغدغه انسجام ملی برای کشورهاشون، دغدغه امنیت در منطقه برای کل کشورهای منطقه و محیط پیرامونی دارن، حتما از who have concerns about the cohesion in that country, we urge them to take this into account. تحولاتی